السلام عليكم. أنا صبري طبيا پزشکی گشتی قناغاسه دیافرو رو بیم شروع کردن بابت کل سر amino acid and the protein disorders. amino acid کو ترشن امینینه ادگال protein بس الفر هدفتر ترکیزه کینا سر disorders of protein and amino acids which is disorder انچن بیشین کمک کنی شانانه کو بو کسی که درستت بن پتریا جراشی اگر وانی سرکینه دیاره دوار نساخی کن کنه شد کارت خواهد روشانه راب بد الوری هم دی بحثا اوان دیزوردر را که یانجی وان نساخیا اوید گریدای پروتین و امینو اسیدا کو پتر هندک جرمه هندک پروتینیت هین درست شوله خوانا کن یانجی رجاوانیا که مد نفخونه دا سو دبمه دیزوردر را پیدا کن باش. The SPEC campaign amino acid and peptide on the proteins are crucial for virtually all biological process. آنکو بکاتن گرنگ بکتینن اد ناف با همی biological process یعنی کریارن زنده ایدا. Amino acids have diverse role in metabolism. رول جدایت هن metabolism دا ات neurotransmission دا neurotransmission آنکو دماره و گویزر and intracellular signaling آنکو نامین اد نافخانه دا همچنین اگر فره این صح کنه وکر وینه که توضیحی اوه intrasignaling نتورک که دمی هر بونمونه پروتینه که اونجی هر هورمونه که تهتن ابوان رسپتورت سر خانه تتگیردان بو مهندک نامات ورد که تت نافخانه دا پتریا وان ناماجی پریکا پروتین و امینو اسید ده شوره خواه کنت ناف خانه دا بگه نجیه مبست به اوکی دام زوریم و ما گوتی رولی هیئت متابولیزم دا نیوروترانسمیشن دا اونکو دماره و گویزر هروسا intracellular signaling as well as serve as a structural subunit اونکو اکی وحده که یان یکه و پکینانا پپتاید و پروتینه اوکی امینو اسید یکی و پکینانا پپتاید و پروتین دمی امینو اسید بگوتی نگریدان و بندت نو براون دا درستت بن بوما پپتاید و پروتین و پکتینه Peptide include many hormones and signaling molecules and proteins fragments. Okay, یعنی چت کم بوما پپتاید چه پکتینن هورمونا پکتینن پتریا هورمونا و کم زانین بش پروتینا پکتن آنکو پپتیدینه هروسا signaling molecules آنکو او گردن ناما و گویزن چه ناما و گویزن نافخونه دا یا جد ناف براخانان دا یا جد نافخانه دا اومد هیجی protein fragments that are physiologic and diagnostically significant significance آنکو اهمیت دا خواه هی ات فسیولوژی هروسا بو diagnosis یعنی بو تشخیص کردن هندک نساخیا یعنی وان پارتت پروتین آنجا پپتاید اب کارتینین بو تشخیص کردن نساخیا بو نمونه اگر بحثا هموگلوبین بکن که یکش وان پروتین اتناف خوینه دا دم رژو کم یا هموگلوبین اتناف خوینه دا هم حساب کن اوه انیمیا آنکو کم خوینی یال دفی کسی هی اوکی اوه وکی نمونه اف نمونه از بیجم ابتنه بو دا که هم پتر تبگه هن یا انجه هندک رسم منیتین ابتنه هم باشتر تبگه هن proteins serve as a hardware that perform most cellular functions. پتریا زنده چلاکیان خانه پروتین پریکا پروتینا یعنی پروتین پیرود بد اوکی یعنی اول امچین وری بجین اول تنه وکی definition بو امینو اسیدا بو پپتاید هراسا پروتینا باشه The basic distinguishing factor between peptides and the protein are size and structure یعنی لعن جداهیت نوبرا پپتاید و پروتینا دا اگر بشتن بو من distinguish که نوبرا پروتین یعنی difference between protein and peptide چه داشته دا چه بیجی size و structure اوکی کو size وانا جک جدای هراسا پکات وان یعنی کو قباره و پکاتت وانا جک جدانه کو پپتایدش پروتینا بچکترن او هر واسه پپتاید پکتینش نوبرا 2 حتی 5 امینو اسیدا دمی 2 حتی 5 امینو اسیدا پکوتی نگیردان وکیل وره بو مچ پکتینن پپتایدا پکتینن و پترش 5 امینو اسیدا وکیل ورد بشتن up to 50 or more امینو اسید بنا چی؟ بنا پروتین تمام؟
Biologically, the function of the protein include از بجم اف بسیاره دی هر نوع فسیله که ده حبل جا چه ید مترمه بن یا جی یا سامتوی بن امتحان ده اوه گله که تیتن دی بجتتا function of a protein okay? function protein یا جا رول protein چیت لشی دا وری هشت رولیت بوده گوتین چیت بتن گلک پترجیش وانا هبن بس تو سرطه مطلوبه تو وانا بزانی بوش برکرنه تو چه بتنی اوید مشین کرین اواناش برکی تنی اوید من حساشین کرین تو چه اواناش برکی یه دیجی تو چه اگر تشیاش برکی اگر تنشیاشی چنگی اوید هنه بتنی معنی خود گهینن The first function چه داشته گوتی form many important intracellular and extracellular structures گلک بکات گرنگیت نف خانه اوش دروی خانه پکتینه okay? Do generate energy وزه برهم تیند through a catalysis and electron transfer چوا اگر تو بجی چوا پروتین وزه برهم تیند ایکش وانا through catalysis کو پارتا که متابولیزمه متابولیزم پیکتدش analysis و catalysis يعني anabolism and catabolism anabolism اوا کو تو مثلا تشتی که آوا که خانی اگه تو بلوکا آواد که حسابت بجنه analysis بس catalysis بالعكس تو وی خانی جره کنید حرفینی الفيرت بجنه catalysis انکو پرت کرنا تشتی که بون مونه ما گلک انزایمیت هین گوش پروتین ها بکتین مونه او انزایمه اگر چتن بچت هندک پروتین دی بندید نو برای دا بشکند و انکو یعنی که catalysis of proteins اف شکاندنا بندا دب موزه که ATP جبر همید اوکی یا جیک الکترون ترانسفیر دم الکترون بون منش گرده که الکترون دینه و گاستن بو گرده کدی الویرجی ATP جبر همید اوکی اوه یعنی پروتین شین generate energy وزه برهم بینه هر روزا produce motility برهم اینانا لوینه چه لوین گوتی through a contractile elements اب وان پیک هاتت کو contraction کنی آنجی گرجبونه چت کن کی نه پیک هاتت گرجبونه چت کن و کی مستان دیو چشه دو بحث کر اکتین و مایوسین کو دو جورت پروتین آنه دم پیک وقتی گردانه فردو که وقت کن کو ماسول که گرجبونه ماسول که جی لواندنا هستیا درست کن so پروتین شن لوینش درست کن okay 4 is serve as the ion channels and pumps يعني بو بكينانا ion channels اوه هنده کانال ناف اوه گر پرداخانه بود ناف پرداخانه داف کانالایت هین بو و گاستنا آیونا آنجا بکات دی ناف پرداخانه دا هر وصا پامپس کو نفسی وانای بتنه برکا وزه شولد کن باشه act as a carrier آنکووکی هلگره که شولد کرد چه هلگر بون منمیت هی لایپوپروتینز اوکی جوره که پروتین یا لایپوپروتین راد بنه پهلگردن یا جدا پوشینا هندک بکاتا کود ناف خونه دا نشن بینه و گوستن بون منه چوری بکاتا که نجم سر داره آن هندک بکات دی کوش چوری درست بونه نجم سر داره نشن ناف خونه دا بینه و گوستن اجبر هنده ما پروتینه که هی کود بشنه لایپوپروتین درابط کوتینگا اوان چوریا کرد بون منو ترایگلیسیرید نیوه دا درابط اوی همیه دا پوشد اف پروتینه حتی بشه تناف خونه دا و گوهزد ام بجنوانا carrier باشه perform an immune defense through an immunoglobulin بوما immunity چید که تانکو برگیریه بوما پیداد کن پروتین پریکا چی داشتی؟ پریکا بر همینانا immunoglobulin ام بجنه antibody یانجی دژتن اوکی دژتن همی بکاتوانا پروتینه باشه serve as a receptor hormones and enzymes بوما چه پکتینه receptor هنزانن اوید که بنسر ریت خانم هر اصلا hormones هین همیزان هورمون چنه و enzymes اوکی پتریا وانا مگوتیش پروتینا پکتین constitute signaling network for intracellular regulation پتریا signaling network اوه وکی مبرینو کش بحث کری signaling network چه داشته اوه وکی network اکیت ناف خانه داتا درست کرن یعنی نامنه اش بکات اکی و بکات اکی دی حتی او فرمانه مدوید جهتیتن ابریکا پروتینا اوکی اوه 8 فرمانه پروتینا که گلک مهمه اوه نه هندی مهمه بتنه
تو بزانه که سورس امینو اسید یا جدر امینو اسید دف مرو چیه ام پتریانش اش خورنه اش دایت ورگیرین دایتری پروتئین پتریا پروتئین ورگیرین یونجه که امینو اسید کلش مب کارتینت بو درست کردن هندک پروتئین دی یت کود ناف خورنه دا نبن دا هم بین بابت کی دیگه گرن کو inborn error بجنه of amino acid metabolism inborn error آنکو هندک شاشیم بوماوی inborn آنکو بوماویت وراثی هندک خلطی یعنی شاشیم بوماوی درست کرنا پروتئین دا کدام هندک پروتئین درستت بن درستی نهات نچکرن یعنی درستی شوری خون میکن یا همه یک جوری نهاد نچکرن کنین نافلشیدا ورد بتا اگر درست کردن هندک نساخیا عندي بحث one inborn error okay of metabolism بيشتن هكير قلت تابو من define كيا شو دشتا inborn error of metabolism تودي بيجي is a rare genetic disorder rare انكو تشتا كي game chat بت نجلا كي بربلاوه genetic disorder ما قلتي بوموية uninherited هر انكوش ديك بابا تفاقوستن بوزاروكا in which the body cannot properly turn the food into an energy باشه حتی فريتو شي بيجي كو لاشي ما بدرستي نشد او خورنا مدخوين بقورد بو energy باشه بقو energy بكاربينات بو دروس كرنا energy the disorder is usually caused هكر قوتا دا سبب ويتشيا cause ويتشيا by defect in specific protein ما defect دا هاي ما ندرستيه که هاي ات پروتین که دیار کریده یا اگر باشتر بجین انزایم که دیار کریده چون که رو انزایمش پروتین افکتد that help break down of the parts of food باشه که هاری کاریا break down یا متابولیزما خورنید کردن دا باید گوری بوزی a food product that does not break down into an energy او خورنا که نهات یب کارینا بود درست که نه انرژیه ات نافلشیده ده build up بیت build up من که ده کفت سرک ده کون فبیت نافلشیده so the body it is the body and cause a wide range of symptoms ده گلک نشانه دی پیدا کرد a concentration of amino acid in fluids in body fluids fluid نافلشی چنه blood خوینه اتگل او فلویدت ناف خاننده و او دورو برد شلیل ناف خانه و شلیل دورو برد خانه باشه رجا امینو اسیدا یعنی چنکی وان همیشه لاده ما امینو اسید هین رجا وان امینو اسیدا رفلکتا چت کد بوم چتش دیار کد بالانسا ات ناف برا their intake انکو او امینو اسید امد خوین هروسا release from catabolism يعني او امینو اسیدش catabolism پروتین اب کارتن یعنی تینت دربه یعنی اوت filtered بن by the kidney or excreted بن بريكا كليا چنش در ویلشی هروسا utilization وانا اوت ام کارتینی باشه افه بالانس اکد نوبرا ما گوتید نوبرا خارنا پروتین و کار اینا نوان و excretion نوان انکو در هاوشت نوان بوش در ویلشی بالانس نوبرا وان همیتش دادا بوما ريجا كو ديار كري يا امينو اسيد تهلتت ناف شليت لشيدا باشه بجای که رفت رجحانه کم بی یانزده بی چت بد اوه بوم هندک نشانه نباش دیار کد okay باشه there are many different types of inborn error type اگر گوده بوم هندک type یانجک بجین examples of inborn error بجد چه داشتن تو چه اوان بجی اوید من سور کرین homocystinuria phenylketonuria and maple sugar urine disease اوید هنه سنه ساخینه که گیره داینه او inborn error yet protein یانجی yet amino acid okay ام بین هر کشوانا که homocystinuria بیشتن increase a concentration of amino acid homocysteine in the blood یانجی urine هر دو کدوز داد بد due to cystathionine beta synthase deficiency باشه ام چوا از بشم ویش برکم یا چواش بیرا من نچد اگر تو به سروی مخططه پتر دیشه باشترش برکی دیشه تبگه هیچ مثلا ميثيونين امينو اسيد که امش خور نورد گرین دمت داد نافلشی دا دیتا گورین بو هوموسيستين جي بريكو انزيم که دیتا گورین بو سيستاثيون و پاشی بو سيستين باشه الفيريات مهم بو ما افنا هوموسيستين اتگل سيستينه ده چا هوموسيستين اتا گورین بو سيستين باشه کود افش دیتا بکارن بو هندک پکات بو هندک شوله دیت نافلشی دا
اوه هوموسيستين بريكا انزيمه كيكو ام بجني سيستاثيونين بيتا سنتيز اف انزيمها دي هوموسيستين جوهرت بو سيستين باشا فيديو الفيري كان كي بمعنى صخي بد when there is deficiency يانجوان كي ام بجين اف انزيمها نينا يانجيك رجوية كيما باشا كان بد الفيري نشت هوموسيستين بجورد بو سيستين سو رجو هوموسيستين ناف خوينه يانجد ناف يورين دا دي زيدا بد دمي اوه زيدات بد بوما نساخیه که درست کتیان دیزوردره که بجنه هوموسیستی یوریا ما گوتی increase the concentration of يعني بلندبونا رجا هوموسيستيني اتناف خوينه و يورينه دا due to جبر چه سبب چیه جبر سيستاثيونين بيتا سنتيز deficiency of انزيمي بوما اوه نساخیه چت کن باشه یا دوه فينيل كيتونيوريا فينيل ينجب بجنه PKU resulted from an impaired conversion of phenylalanine يعني شكار كفتنا جهارتنا phenylalanine بو تايروسين شوا phenylalanine normally ديتا جورين بو تايروسين بريكو انزيمك او انزيمات بجنه phenylalanine hydroxylase اوكي وقتی اف انزيمه هاي deficiency بد يكيما یا نينا هنگه phenylalanine نايتا جورين بو تايروسين آنکو رجا phenylalanine دافلشی داده زده بد باشه وقتی زدت بد موید دیزوردره چهت کتن بجنی فینیل کیتونیوریا ما گوتی شکار کفتنا گوهارتنا phenylalanine to tyrosine which leading to increase the concentration وقت کت رجا phenylalanine ناف بادی دا زده بد باشه و caused by سبب چیه؟ سبب phenylalanine dehydroxylase deficiency اد وی انزایمی دا اوکی یا سه ماپل شوگر یورین دیزیز یان ام بجنه ماپل سیرپ یورین دیزیز appearance که یان شوکی وکی سیرپ دتا یورینه بجتز in a defect in a breakdown of amino acid leucine and isoleucine and valine اوه سه amino acid leucine isoleucine and valine هر سه ات هنا گوهارتن بو هندک بکاته دی پریکا انزایمه که ات بجنه الفا کیتو دی هیدروجینیز باشه اوه انزایمه که الفا کیتو دی هیدروجینیز راد بتب گوهارتن آفانا ویجا وقتی الویرمه deficiency هبت deficiency of alpha keto dehydrogenase enzyme دی اف نساخیه بما چه بتگوهم بجنه ماپل sugar urine disease رجا لیوسین و ایزولیوسین و والین نف لشیدو زیدت بد باشه اوه هر سه The pain symptoms of inborn error of metabolism symptomet وان چنه نشانت وانا چنه و بری از بما سمتما بشتن پتریا نشانت وان usually appear in early infancy یعنی الدست بکا جیانه یعنکو دم خودت دن دم اوزارک خودت دن یدگو اف نساخی الدفعی نان اف دفکت الدفعی هل دست بکی اف نشانت ها دیارد بن باشه یا جیک several type of this مگوتی inborn error become symptomatic in late childhood دو ماهی که childhood شنیک اف نشانه درد کبن باشه childhood تقریبا هم چه بجینش ایک حتی 2 سالی حتی دیگه حتی 12 سالی جی اوه childhood وجال دو ماهی که وقون آقا childhood اف نشانش نی درد کبن یا جیک هندک جورا هندک پتریوانا مگودی هشتا بچیک دمشنی خوددن نشان تون درد کبن چه تشتن او ساین و سیمتومه یا یکی گوتی failure to thrive یعنی نشن گشیب کن گشا کرنوانا یا کیمه باشه 2 seizure آنم بجنه طب اوکی 3 mental retardation آنکو defect تهزريت وان ده چه بن گلکش وانا نشن تشتاب گهن نشن فیر ببن اوکی organ failure organ for example liver يعني جگر گلک جراش بر defect اکد پروتین اکد و های جگر یا جیگ گرچیز کده کار کبن باشه یا سه ما یا پنجه digestive problem کو گلک جراف inborn error برمونه celiac disease اکشوانا کو توشی کواندام هرسید بدیتا مشکله هبند کواندام هرسید نشد خورنه درست هرز بکد یا نشد خورنه بمیجد اوکی and even death کویاش هم یا خراب داشی death plasma proteins او پروتینت ناف پلازما ده هین
Proteins are present in all body fluids. اتناف همیش لید لشیدا وکی مگوتی protein و amino acid یت هین. But it's the protein of the blood that are examined most frequently for diagnostic purposes. ام پتر کیش یب کارتینین بو مبستید diagnosis ام بو تشخیص کرنا نسخیا اما پروتینا پتر کارتینین اوید ناف بلاده دا. Okay? Liver, over 100 individual protein have a physiological function in the plasma. يعني بترش نزيكي صات جورة جدا بروتينات ناف بلازما دايت هاي وشولين جدا هارك شونيت هاي. Liver is one of the most important organ for making a protein. يعني همشين بجين liver انكو جگر مصنع بروتينا ايكش اندومت جلك يتجرين بدرست كرنا بروتينا. Quantitatively, the single most important protein is albumin. يعني ايكش بروتين كو شلا ليفري فتهنا درست كرن كو يجالكي مهمة بجني albumin. هارو صاد نمونه ديجي شوان بروتين شلا ليفر فتهنا درست كرن وكي fibrinogen هارو صاد globulin. In very general term, variation in the plasma protein concentration can be due to changes in any of the three factors. يعني رجع بروتينا اتناف بلازماي دا دهيتا جورين الديفون هر سي فاكتورا. ايكش وانا the rate of a protein synthesis. انكو رجع درزبونا بروتينا. يا دوي the rate of removal from the body که چواتنا اجدازدانت نافلاشي دا وهروسا volume of distribution. الفيري the rate of protein synthesis انكو ما قلتي رجع درزبونا بروتينا اتمين تسر بون منا malnutrition. malnutrition انكو دم رجع كوبيد في يا مادين خورنه اتناف خورنه كاسا كده نبت افري ام بجنه malnutrition. الوی دمی ده رجع درزبونا بروتيناشي كم بد چنكي مادة خورنه يدرست آن امينو اسيد او بيد في اتش خورنه نوارگرد. یان malabsorption دمی کو کسک ریوی که دوینشن درجه که درست یا مادة خورنه میجه تشنوفه خورنوی خوری اوش بجنه malabsorption دیساجی ده protein synthesis کم بد. یانجیک liver disease همان اساخیه که liver ده های نشد درست پروتینا چگل الوی حالتی concentration of پروتینات ناف پلازمای ده دیتا گوری. The rate of removal from the body یعنی کام چند پروتیناش دست دین مبدور کایت هنگ نمش دست دین یکیش وانا پرکا excretionه یعنی پرکا کدنی کلیا دوکی یورنش نافلشی در کون یانجی degradation آنکو حالیانا پروتینا. okay? بون مونه نفروتك سندروم. نفروتك سندروم نسخیه که توشی کلیات بید الوری کدنی گلکش پروتینت لشی لاست کل گلک پروتینت هاوشتش در و وکی یورن. okay? الوی حالتیجی درجه پروتینت ناف پلازما ده تگورین آنکو ده کم بید. هراسا برنز سلطان دم طبقه سر و یولشیده ده سلطان الوی وقتی گلک آوش لافلشی درد که بید او ما گوتی همی فلویدت لشیجی پروتین و امانو اسید یت ده سو فرجی ده رجا پروتینات ناف پلازما ده تگورین. هراسا فیور کود بده سبب degradation of proteins آنکود حالین جبر پلا گرمی زده پروتین هندک شونات حالین. هراسا تروما یانجیک سویر سپسس آنکو التهاب باخوینی ام بجنه دمی بکتریا اش جهه که کوی توش بوید اشتت نافخوینه دا اول وره بتا سبب گلک سمتم دی. هراسا volume of distribution آنکو کچا اف پروتینا بلکی totally نهتا گورین بس کل کیوانه الاکستراسیلولرن intracellular یانجید ناف بلاده دانه. okay? بونمونه overhydration یانجی هایپوکسیا دمی که رجا اکسیژن اتناف خوینه داد تتا خورن بجنه هایپوکسیا. هراسا overhydration آنکو رجا آوید نافلشی دا یا بلند بد وره وقت رجا آوید بلندت بد آنکو concentration آنجی رجا پروتینات الجافوی آوا بلنده کم بد. یعنی اگر تو سامپل اکش خوینه ور بگیرید تو ده بجی اوه بجین پروتین توی ات کمن بس ابخواد totally یعنی جمارا گشتیا پروتینال وره نه کمه. Principal plasma proteins and function ام ده بحثا هندک پروتین آکن که اوش لیور و تینه درست کرن و فانکشن وان رول وانا چیه باشه فرمانت وان چنه. بونمونه pre-albumin
دیسا بروتينكش لا جگری و تدرس کرد فانکشنی چیه گویی carry vitamin A and transport thyroid hormone thyroid hormone و هر وصا vitamin A کام زاین thyroid hormone بتری آن استیرویدی نمونه نشن نفخوین دو درس بینه و گاستن بريكا اوه پری البومن کو vitamin A و thyroid hormone پیوتین اگریدان و نفخوین دو تیتا و گاستن بکی ما گویی carrier باشه albumin maintain oncotic pressure اوه کش فرمانه توی که maintain oncotic pressure oncotic pressure آنکو ضغطا آنجا ریجا پروتینات نافخوینه دا اگر اوه بوریا خوینه بد لولا خوینه بد الوری اگر البیومین دمیته داد نافخوینه دا ریجا پروتینات نافخوینه دا زیدت کرد چونکه ایمانی البیومین چه داشته پروتین هم زانین وقتی ریجا پروتینات نافخوینه دا زیده بد اوه دی وکت که او آواد نافبر خانان دا هزر که و خانانه او آواد نافبر خانان دا دی چله دی هتا کشان بو ناف لولت خوینه تمام اوه البیومینه یعنی شول البیومینه وکی ما گوتی maintain oncotic pressure هروسا transport fatty acid درشن چاوری هروسا بلیروبین کو او جی ماده کشلوه لیور وات درست کرن یا جی bind calcium and the drugs اوکی اوانا وات گوهزت هروسا تیتا گریدانه کالسیومه و درمانه هنگل درمان تا بتخوین البومین تیتا گریدان bind alpha 1 ما دو جورت alpha 1 يتهين we have an alpha 1 antitrypsin و alpha 1 glycoprotein antitrypsin دو شولات کرد اگه شما بشتن از serine protease inhibitor یعنی چه؟ serine protease انزایمه ما چه ازای انزایمه؟ چونکی ایس یه بیوه هر تشتگی دماهی هاوی ایس بیوه بد بزانه انزایمه اوکی؟ serine protease انزایمه که ویجو اف antitrypsin چت کد اوی انزایمی inhibit کد آنکو شولیت راستیند باشه؟ یا دوی inhibit neutrophil elastase اوه جدی سانزایمه چونکی ایس یه بیوه چلت کد inhibit آنکو شولیویشی اتراستیند اوکی؟ alpha 1 glycoprotein چت کد carry a steroidal hormone steroidal hormone و کم زانیش چوری تاد ندرست کرد نشن نافخونه دا بینه و گاستن اوه carried کد هل گرد حتی گل خواهد گویزد باشه alpha 2 اوه نه جورت alpha 2 haptoglobulin کو bind hemoglobulin این چنج و ساج برکن نافتان ها دیکن hapto hemo alpha 2 macroglobulin Bishden is a general proteolytic inhibitor. Proteolytic اون اوید کو degradation یا جک breakdown پروتینات کن یعنی پروتینا جک ود کن ویجا اوید چت کد اوید inhibition ود کد کو اوید پروتینا جک ود کد دی inhibit کد شو لیوید راستیند و general proteolytic inhibitor بو چی؟ انگو چه یعنی هر جوره که proteolytic بد اوه هنید شد inhibit کد شولیه براستی باشه Ceruloplasmin for oxidized iron from Fe3 ابخوادش Fe2 دکته Fe3 باشه دا همشم کاربینین oxidized iron to Fe3 Beta 1 we have a transferrin کو اوش دیسا پروتینه که اتناف خانه دارد بده ترانسپورتا iron یعنی آسنی اتناف خانه دافت گویزد C4 پروتینه که بکاته که اميونيتيه یه کواندام برگریه اتناف کواندام برگریه دا ما تشتكي هي اند بجنه complement system اوكي complement system بكتتش جالك بروتينا كوما كمازن يا بروتينا C2 C4 C3 C5 جالك بروتينان همي بيك و كارت كن بو حتی کو بشیم بو من برگیری درست کن اوکی یعنی تو چه بجی اگر رول ویتن بجی C4 is a part of the immune اوکی immunity بچت کرد بس C3 نفسی و کی مگوتی گلکن او جیک immunity beta 2 macroglobulin او دی alpha 2 macroglobulin بی مگوتی general proteolytic inhibitor او beta 2 macroglobulin گوتی component of HLA on cell surfaces HLA yon بجنه human leukocyte antigen اوه
انتیجینه که السر همی خاند نزیکی همی خاند لشه مروفی اف انتیجینه یلسر سرفس وان سر ریه وانای هی اوکی بو چی اف انتیجینه بو هندیه دا که اندام می برگیریه بزاند کیش سل کیش خانه یا لشه میه دا کو چلی نکد و کیش خانه دی بونمونه نه یا لشه میه یا بیانیه بکتریا ویروسه دا کو شنوف بد اوکی اوه کو اميونيتي ما بيت نياساتش بر هندجي هر كسك جي human leukocyte antigenewي فرقش كسكيتي اوكي جاما جلوبولين اوه جي بكتيرياوانا يت immunity يتشتكن وكي antibody IgA IgG IgA IgM ما همي antibody كو IgG بيشتم for secondary response IgM for primary response primary secondary response چنه primary وقت بوجارا ايكي باثوجينك چه بكتيرياك فيروسك تتنف لشه دادا اليو وقتي لشه ما چد كد اي جي ام دجيوي مثلا فيروسي چد كد بس اگر بوجارا دوه او فيروس نفسي فيروس یا نفسي بكتيريا هاتت نف لشه ما دا هنگه ده اي جي جي دجيوي چه بنش برن ده بجن secondary response و اوشي for primary response IgA is a major secretory antibody especially in hypersensitivity reaction يعني hypersensitivity اوت allergy اوت حساسية باشه يعني في حالة الحساسية ده IgA چدبت C-reactive protein آنها وكديه هاي and بجنه acute phase reactant باشه is a non-specific defense يعني دي سواج بشكل immunity بس نيو specific يعني نيو تايبتا بوتشتاقي بتني اوكي هر inflammation يكون هر التهاب قد نفلش مدى چبت اف سي reactive protein هنه زيدات بت اوكي چبت والطواري انجا موصا وقلب بت جالك جواب بجن CRP سي فحص CRP او كو سي reactive protein بومديارت كد كاري التهاب نفلش مدى هاي يونا هرصف fibrinogen كو stop bleeding and lipoprotein that transport lipid اوكي lipid دا نفخيني دا بد كويست اوجي اكاش بروتين ديزوردر كود بيجني كوشر كور سبب بيجي malnutrition دمكو كسك نشد مادة خوراكيت بدوي اش خور نبدس خوفا بينا الفيريد بدا اگر مصل لوس كو مصل كتوي همي ده بچيك بنو دبنا اتروفي سو از بيش ما فشو مطلوب نينا بس همه في چند بزانه كو كوشر كور اكاش بروتين ديزوردر وش بر چيش بر mal absorption اوكي أفا phenylketonuria أفا جي maple syrup urine disease كو وكي ما قلتي appearance هيكي عن شكل هيكي وكي syrup دا urine اوكي الفيديو ملزمة خلصت بس هم بحين سريعة ساروبچين كما تشش في ملزمة زوني بدويام تشش بار بكين يعني تشش درز بخونين أو بما دست بكي قلت amino acid و peptide and the proteins to the بيجين مازوني كو هر ايكش چپيك تينه تو وكي امچين بيجين definition وانا بدينه و difference between two peptide and the proteins ادقال function of a protein ما قلت فقالة كيو مهمة هاروصا inborn error چتشتا define كا وجورة inborn error هاريك چيا و چاوية قال symptoms of inborn error وهروسا ما بحث فرجي كركو concentration of protein من دستر چه و هر سه فاکتور چنه اوجه مهمه هروسا هر پروتینک او فانکشنه و اوه چه بد با اختیارات داد گلک جورشی بهن و thank you که حتی نکه گوی خدا من هیویا من اوجه مفایبی